سوال باشه که این یادتونه من در واقع کاتگوری دیستروی بود و اینها چرا داره ایراد میگیره؟ ببین به خاطر اینکه ما اینجا من ورشون داشتم خاطر اینکه دیگه روتشون اینجا نیست. اگه روتشون بود ایراد نمیگیره، یعنی به طور مثلا اینجا که بزنم روت مثلا ریسورس و الان چیزو دارم دیگه، بگو کاتگوری رو دارم کنترلرش، مدلش اینا هست. اگه آدم اینجا گفتم مثلا کاتگوری، خب اگه همچین چیزی وجود داشته باشه، همچین در واقع مسیری وجود داشته باشه کاتگوری کنترلش، اون مثلا تمام مسیرها رو بتونیم چجوری. حالا به طور مثال اگه اینجا اگه بود مثلا کاتگوری، خب یعنی کاتگوری دیستروی وجود داره دیگه. خیلی میگن چجوری وجود داره. الان کاتگوری در واقع دیستروی وجود داره. خب طبیعتا دیگه الان اینجا من یه رفرش بزنم و یادم رفت که در واقع هیچ به آرتیزان داره سر دشتش پورت 8001 رو. خب میبینی دیگه ایراد نمیگیره. چرا؟ چون دیگه همچین روتی یا همچین مسیری وجود داره. الان کاتگوری دیستروی هست. من بر حسب اینکه چون میام سایت رو طراحی میکنم مسیرها وجود داره، کپی پیست که میکنم خب مسیر وجود داره. من اومده بودم برای آموزشی اومدم پاک کردم دیگه، هیچ وقت من ایراد نمیگیره و میمونم خودم مسیراشو درست میکردم. الان مثلا میشه که کاتگوری شما وقتی سایت رو طراحی میکنید نمیاد مسیراتون رو پاک بکنید، شما که نمیخواید آموزشی بنویسید که سایت طراحی کنید. الان اینا به این شکل باشه. کنترل یو هم بگیری میگه کجا میرن در واقع مسیرشون کجاست، کاتگوری فلان. خب شما درستش کنید اون زمان. منم به خاطر اینکه حالت آموزشی بود اومدم این روتا رو پاک کردم، در واقع خواستم خلوتش کنم. خب بریم سراغ دیلیتش. اصلا راحتش دیلیت سروش کنیم بره. من اینجا دستی که خودم بنویسم رول رو فایند رو فیل میکنیم میره و ببخشید سروش کنیم کجا بره؟ اگه گفتیم در واقع باید صفحه رو ایندکس دیگه هم حفظ میشه. فقط قبلش شما باید تو قسمت ایندکس دیلیت رو فرم آورده بودیم. CRF در واقع متدش باید بشه دیلیت. حالا متد این حالت چی باشه پست مشکل نداره. کاتگوری باید بشه چی؟ رول دیستروی. بره در واقع تو اون مسیر آیتم های روش رو بفرستید و فینیش کنم. میزنم الان 4 رو باید پاک بکنم. من دوباره باید اینسرتش کنم. خب این 4 پاک شد. من اینجا یک کرییت میزنم و مقدار آخری رو می‌نویسم در اشتباه نکنم. صفحه تمام شد و رفتیم اینجا به جایی که بیاری رول رو میزنم. الان اضافه شده برای وایدی 5. خب بریم شو رو ببینیم. شوش میشه همون به جای کاتگوری میشه رول و مقدار شو میایید میرید توی رول کنترلر. اینجا برمیگردید که من دیگه شو رو برای صفحه درست نمی‌کنم. برمیگردم رول مقدار فایند فیل مقدار داره رول و اینجا هم مقدار این رو قرار میدید و ریترن میکنید داره رول. همین کفایت میکنم. اینجا رفرش ایشون باید نویسنده اینا رو نوبت کنیم که درست داره برمیگرد. بریم سراغ آپدیت. برای آپدیت باید بیاد تو صفحه اول صفحه آدرسی به نام ادیت رای نداریم. رول اسمش رو میذارم ادیت و کاتگوری رو باید کنترل سی میذارم میبندم و توی ادیت کنترل وی. خب حواستون باشه متدش چیه؟ یک سری حواسم خودم مقدار یا پچ فرق نمی‌کنه. به رول استور هم میشه چی؟ رول آپدیت و پارامتر داره. اگه گفتیم رول ما قرار بفرستم اینجا میدونم قرار بفرستمش و اینجا شروع میکنم مقالهش رو فرق میکنم رول ببخشید فینیش کار ندارم. تو قسمت ادیت در واقع
مدل جو هسته رو میزنه پاک میکنم برمیگردم میگه داره رول مساوی هستش با فاین ببخشید داره رول کلاس در واقع مدل رول رو صدا بود فاین رول فیل و مقدار در واقع رول رو بهش باز میدم و در نهایت ریترن ویو مقدار در واقع رول مقدار ادیت کامپکت مقدار در واقع رول رو بهش باز میدم و فینیش میگم اینجا توی ایندکس در واقع کارشو درست میکنم شما فقط پیادش کن آپدیت رو میزنم میاد آپدیت چرا میاد اینجا شو اینجا آپدیت اذیت نکن خب یه دقیقه باز اینو چیکار کردم توی قسمت در واقع ادیت کامپکت رول ادیت الان ادیت رو دارم در واقع صدا میزنم توی ادیت آپدیت رو ببخشید کاتگوری مونده بود من اشتباه داشتم به لوازم خانه خودم شاید میگم به لوازم خانه چی آپدیت بود میزنیم رفرش بکنیم خب آپدیت در واقع رول آپدیت چرا آپدیت بود ببخشید نه همش از کم فالیه خب من باید ادیت رو صدا بکنم چرا آپدیت رو صدا میکنم واسه خودم تفهیم نیست نگاه کنید من دارم تو ادیت من بعد این مسیر رو صدا میکنم آپدیت که آپدیت میکنه اصلا شما اول رو دارید اینجا اطلاعات نمایش بدید اینجا مثلا شما قرار نیستی نویسنده مثلا بلاگ خب باید تغییر بکنه دیگه خب اینجا در واقع نمایش بده که بتون شما تغییرش بدید میدم اینجا و توی قسمت دیگه اینجا کاری ندارم واسه ما ایندکس ادیت اینجا دیگه میشه رول آپدیت اینا همه چی درسته اینجا هم که دیگه خودتون میدونید یه مدل میشه این رو آپدیتش که من یه مدل راحتش رو انتخاب میکنم میگم رول فایند اور فیلش کن فایند اور فیل در واقع رول که همون آیدی هستش و در نتیجه آپدیتش کن ده جور میتونستید این کار انجام ور بذار چه میدونم فایند بذار بیاد اونور در واقع یه متغیر بریزش اونجا آپدیتش رو سیوش کن همه کار رو میشه کرد اصلا خیالتون راحت میشه و کاری ندارم میشه من اینجا میام آپدیت و من میام تایتل در واقع بگو دارم ریکوست تایتل باید اصلا فکر میکنم و در نتیجه میتونم دایرکت روت مقدار رول دات خب شاید خیلی برایشون سوال بشه چرا شما اینجا از ممبرها استفاده نمی‌کنید. ببینید واقعیت امر اینجوری که شما باید منی تو منی هم استفاده بکنید این شکلیه که رول‌ها رو مشخص بکنید و به ممبرها رول میدید. نمیاد معکوسش انجام بدید مثلا ممبرها رو تولید بکنید و برید قسمت رول بهشون ممبر بدید. معکوسش بیشتر در واقع کاربردتر. رول‌ها مشخص میشه مثلا به کاربر من این رول‌ها رو میدم. این یه ذره با واقعیت منسوخ‌تر. در واقع چی میگم؟ مچ‌تره. میام اینجا نویسنده میگم بلاگ اینو میزنم و سابمیت رو میزنم و برگرده به اینجا ببینید آپدیت شد. خب اینم تمام این مسائل برای ممبرزش مونده در میاریم حالا مقادیرش رو ممبرز هم درست میکنیم نتونیم